پوتین بزرگ شدم و کلا بوده سرم، رفیق تنهایی هم خدا بوده فقط، دلم از کف خیابونم آسفالت، تره با لطفت و نرمیم ماشناس، نه که بد باشم نه اینم فکر بقیه است، همه فکر میکنن آدم خوب شکل پریه است. من قول دیدم خوب دیدم آدم خوبایی که خیلی وقت بو میدن، اما تو پیدن چه فایده شد، بعدی ها قایم شد پشت پول و من خوش به زور میمونم تا چرکای دلم خوش زود. هیچ وقت سنگی بر نداشتم که نتونم پرت کنم، رو پاهم وایسادم و الانم مرد شدم، مردم بهم یاد دادن اعتماد رو ترک کنم، شاید خوشایندی ولی حقیقت داره، تعجب نکنه یک شبی من باشه. شهیدا لات بودن، شهیدا لات بودن، اصلا چرا خار داره گل، راستی حیوان چارپا هم شاخ داره خب، ولی حتی فکر نمی کنم لات باشه گرگ. مقابله به مثل یه حسه مشترک بین کرگدن و خرسه، طبیعت یه ارسه وقتی حقوق بشر قصه، عدالت یه جسه تلسمه، هرست در میاد لباس جرمیدی و اصلحت جسمت. حالا باز تهمت بزن بگو اینا لات و رزلن، نگاشون کن نامنظم میشه از زار فاز و ادزل، نکنه فکر میکنی اونایی که تنگ میپوشن یا مانتو هرزن، اونایی که اینک دارن مغزن، کسایی که سنگ دستشونه حتما نوار غزن. من همینم که هستم، نمیخوره نصیحت به دردم، لوتیم مغیدم یه لبخند، بقیه رو نبینم بترسم، مؤدبم و دورو برم حواسم به همه هست، زیاد محبتم ولی با خودم بدم و بعضی وقت رد میدم موقتا که میشه نتیجهش یه دست بر. از مرگ نمیترسم، کنجکاوم که بعدش چی میشه، اصلا از کسی نمیترسم که خون از زخمش میچی که از من میترسم، دنبال بهونه واسه بخشش میگردم، ای کاش کوتاه بیاد. میکروفونو ول کن، میگم میکروفونو ول کن، تو زر مف میزنی فکر کن، بهت قول میدم بهش چت مخنکش گل، با دل پر میخونم عشق کن، شعر رو حفظ کن باند یه حجر خون، زبونمون در ورد و حرفم مزر شد مخل شد، هر کی رسید به ما کزل شد، راستی رب کن چرا مدل شد، جلو هیچ آدمی خم نشدم، شیطان رجیم نیستم، توی شهرداری سهیم نیستم، ولی به هر کی دادم میدون شد ویلون، خودشو گم کرد منو دور زد کاراتک، 1/2,000,000 میکشم رب کنار و هزار حیرون، کاغذا سیاه میپوشه خودکار گریون، همه سوژن جمعشون جمع، خواننده های که لب گورن فهمشون کم، شبکه ها و سایت ها فاسدن، همه بوگن میدن رو پر قلم میدن و استعداد و نردبونن، لنگ پولن دنبال حقشونن، بقیه خشکشون زده و آویزونن، رخت رو بند باید جمعشون کرد، اگه داشتی درک درست سر سوزن بهشون چش نمیدوختی. وقتی میگن تو پهن همه شوتن، صاف و ساده نیستن، تو زرد آناناس گاز و این بار باز سوارش مرچ باد و باد، تاجی بالا خواست کار خواست، رو تلاش تکیدم رو همت تشدیدم، چون تو تشدیدم و کلی تمرین، بیافتین سر زبونام به پست ما میخورین تمرین. بقیه جز بگم میکروفونو ول کن، میگم میکروفونو ول کن، تو سن و سال نهنگو داری شعور طفل، حلت میدم پایین سقوطو حس کن، فکر ترک دیارو در حد تبلیغ سطح فکریش واسه ما میکنه بحث جدی، اون یکی هم وقتی میره کنار تخت ایدزی جس میگیره و میگه عکس گرفتی، فیلم بازی نکن مگه هالیوودی، تو آستینم بزرگ کردم تو چش نداری ببینی، ماری کوری چیزی که باهاش بازی میکنی خطر داره، شفاف نیستی مثل ماه توی شبای تهران، ماهی دودی میخورمت، میگی بهم دست نزنی همش کم در میاد،
پیازی میبرمت. با کی متحد بشیم؟ چی مزل سایت ها و شبکه هایی که توشون مجری صحبتش سنده؟ کی پشتم بی سوادی فرصت واسه اونایی که طلبشن تقلید جرأته؟ کی جرأتش اما بیشتر جلوتی رو غم اینو همه میدونن که بازی دست ما زیر و بمش راستی کرده کی کمک دوروی سکه یه پولت میکنم معلوم شه شیر و خطه.